بچه حالتون چطوره؟ به چنل خودتون رامتین آرمی خیلی خوش اومدید. تو این ویدیو قراره که غذاهای سنتی کانادا و آمریکا رو بخوریم و تست کنیم و ببینیم که چی به چیه. توی سفر آمریکا، الان کانادا دارم این ویدیو رو میگیرم، ولی تو سفر آمریکا یه چند تا غذا تست کردم و اونو در ادامه ویدیو میبینید، ولی سعی میکنم اول یه توضیح راجع به اون غذای سنتی بدم، بعد برم سراغ تستش. ولی الان اومدم کانادا که تمام اون غذاهایی که گفتم و توی کانادا و این بازاری که الان دارم میرم تست میکنم. جاتون خیلی خالیه و حتما لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بریم که این غذاها رو تست کنیم. از وسط یه بازارچه هم دارم رد میشم. باحاله، میوه فروشیه، چیز باحالیه. اینجا رد میشیم و میریم وارد این بازارچه میشیم. یعنی قشنگ اون حالت سنتی رو داره ها، یعنی قشنگ جای درست اومدم، قشنگ سیستم سنتی طوره. تخم مرغ مثلا سنتی، گوشت سنتی، ولی چیزی که من میخوام اینجا نیست. یعنی من چرا پیدا کردم، ولی من درست شدهشو میخوام. من یکی از غذایی که میخوام پیمیله، یکی از غذایی که میخوام اینه پیمیله که اینه، ولی من ساندویچشو میخوام. ولی قشنگ حالت سنتیه، نگاه کن، خوشگله. غذای اولی که بهش میپردازیم پوتینه. پوتین یه غذای سنتی کاناداییه که تو دهه 50 تو استان کبک کانادا درست شده. این غذا از سیب زمینی سرخ شده، پنیر خورد شده و سس قهوه‌ای تشکیل میشه و یه طعم خاص و خوشمزه داره. به خاطر سادگی و مواد اولیه ارزون و در دسترسش خیلی سریع بین مردم محلی محبوب شد. پوتین نماد فرهنگ فرانسه زبان‌های کبکه و به هویت اونا گره خورده. این غذا به عنوان یه غذای راحت و دلپذیر شناخته میشه و تو روزهای سرد کانادا خیلی میچسبه. این غذا که چه عرض کنم دسر کم کم از کبک فراتر رفت و به یکی از غذاهای ملی کانادا تبدیل شد. الان تو جشنواره و مسابقات ورزشی و رستوران‌های مختلف سرو میشه و یه جورایی جزء جدایی ناپذیر فرهنگ کاناداست. البته بگم این پوتین با اون پوتین روسیه فرق داره ها. حالا بگذریم. پوتین یه جورایی تاریخ و هویت کانادایی‌ها رو هم نشون میده. این غذا با خلاقیت‌های مختلف و اضافه کردن چیزهای جدید واسه هر سلیقه‌ای جذابه. خب بچه‌ها اولین غذا رو سفارش دادم که همون غذای سنتی پوتینه که قیمتش بود $7.50 که الان منتظرم آمادهش کنه و بریم که تستش کنیم ببینیم چجوریه. البته قبلا خوردم ولی میخوام برای ویدیو بخورم که ببینم که چیه. این غذایی که اینجا داره خیلی سبک سنتیه و خیلی از اون سنتی‌هاش هم صف و نگاه. صف چیه این؟ نون فانتزیه. صف داره و چی؟ نه این خواستم بگم که خیلی سنتی و بیشترم انگار مثلا مال سمت کبک و استان کبک به قول معروف کانادا، ولی اینجا خیلی باحاله. خیلی همه چیز سنتی طور و خیلی بامزه است. نگاه کنید، یعنی اصلا فکر نمی‌کردم توی کانادا اینقدر چیز سنتی ببینم. همه چی قدیمی طور. حالا بریم اینجا بچینیم، این پوتین رو تست کنیم ببینیم چی به چیه. نشونتون بدم این پوتینو. ترکیباتشو که گفتم، اینم غذای سنتی کانادا که حالا نمیدونم چجوری شده سنتی، چون خیلی چیز ساده یه دیگه، سیب زمینی با نمیدونم سس و پنیر و همین. غذای سنتی ایران رو برای دیدین خدایی چجوریه. اینجاست که تاریخ خودشو نشون میده. حالا اصلا کجا نشون میدادم؟ بریم ببینیم این چیه. پنیر رو پنیر و سیب زمینی قهر معده‌مون پر شه با این دیگه. من زیاده. ولی خیلی بازار باحالیه. شنیده بودم اینجا رو ولی هیچ وقت نیومده بودم. بخوای زیاد بلند پروازی بکنی به ناموسم پرات قیشی میکنم. بازار بامزه‌ایه. روش یه سوسی هم داره، نگاه کن. روش یه سوسی هم داره، نمیدونم دقیقاً چیه ولی یه سوسی هم روشه. ولی مثلا میگن که اون یامی خوشمزه است فلان اینا. مثلا نرماله. اونچنان حالا چیز خاصی نیست. سیب زمینی و پنیر دیگه. سیب زمینی و پنیر بچا خوردین دیگه همونه. من خودم خونه بعضی موقعا مثلا چیپس و گشنم میشه کره میکنم، چیپس رو روش پنیر میذارم ماکرو. یک چیزی میشه. جاتون خالی. ولی چون میخوام سریع اونا دیگه هم تست کنم، اینو الان تمامش میکنم و ازشون پرسیدم که بقیه غذا رو کجا دارن. گفت برو طبقه بالا و اینا. نمیخوام خیلی معده‌مو پر کنم، اینو نگه میدارم میرم طبقه بالا که ببینم اون غذاها چجوریه و بعد برمیگردیم. فکر میکنم میریم یه غذای آمریکا رو هم میبینیم بعد برمیگردیم.
خب حالا پوتین رو که توی کانادا دیدیم، بریم به آمریکا. توی آمریکا پایسیب رو امتحان کردیم. با میلاد دوستم رفتیم یه مغازه‌ای که پایسیب داره و رفتیم اونها امتحان کردیم و میتونم بگم که هیچ وقت فکر نمی‌کردم این غذای پایسیب، یعنی غذا که نه، این دسر پایسیب اصلا مربوط به آمریکاه و این غذا ریشه‌های تاریخی عمیقی داره که به دوران استعمار ایالات متحده برمیگرده. در قرن 17 میلادی مهاجران اروپایی از جمله انگلیسی‌ها و هلندی‌ها هنر تهیه پای رو به آمریکا آوردن و این غذا به سرعت در فرهنگ غذایی بومیان آمریکا جا افتاد. این پای از سیب‌های تازه، شکر، دارچین و خمیر پای تهیه میشه و معمولاً با یک لایه کره‌ای یا تورت پوشونده میشه. البته تو ایران هم محبوبیت زیادی داره ولی اصالتاً مال آمریکاست. اوه اینا از فکر کنم نه؟ ولی عجب چیزایی داره. داره گرم میکنه. یادش رفته بهش گفته بودم گرم کنه، یادش رفته بود. الان دوباره داره میذاره اون تو که گرمش کنه. اینجا رو نگاه. من فقط هیچ وقت واقعا فکر نمی‌کردم پایسیب مال آمریکا باشه. که البته آمریکایی نیستش. ریشش تو اروپاه ولی بعداً اومده تو آمریکا. رفیق ما رو نگاه کن. تشکیلات سلطانه. اوه چی شد این اسلایس پیتزا؟ ما رفیقامون اینجوری هم نگاه کن چه کلچلباری هم. نگاه استیل گنگو، نگاه ترکیب و رنگو. بذارین نشون بدم عجب چیزیه. حالا بریم ببینیم غذایی که بعداً اومده تو آمریکا چجوریه. غذا که نیست، دسر آمریکایی. بعدش میریم کانادا، بعد دوباره میریم یه غذای دیگر رو میگیریم تست میکنیم. تو باید باشی حکومت بدم بیا خودم تو باشی. یه دونه دیگه هم گرفتیم، ببین عجب چیزیه. وای اوه خدایی که دیوونه‌شم. حالا چون ما گفت تو این طبقه بریم ببینیم تو این طبقه چیزی پیدا میکنیم، این غذا رو پیدا میکنیم یا نه. ولی خیلی جاش باحاله، یعنی خیلی بامزه و قدیمی و ایناست. اینجا میشه رفت تو. بریم ببینیم اینجا چیه. ساندی مارکت هم داره امروز ولی شنبه نیست، شنبه است. دوست دارم شنبه رو ساندی بگم تنهای باک برم. حالا ببینیم که اینجا یکم بیشتر غذاییه. بریم اینجا ببینیم اینجا میتونیم پیدا کنیم. مثلا بوی غذا میاد. وارد اینجا شدن بوی غذا میاد و چقدر هم بزرگه. بریم ببینیم به قول معروف بچرخیم ببینیم چی به چیه. چون اینجا پر گوشموشه، یعنی همون گوشه که من میخوام به علاوه هر چیز دیگه اینجاستی. قشنگ یعنی بازارچه است. بچا دوباره یه صف طولانی دیدم راجع به بیگل. راجعی که من میدونم بیگل تو آمریکا خیلی بیشتر طرفدار داره ولی اینجا هم داره دیگه. یعنی به عنوان غذای آمریکاییه. به عنوان غذا که نه. بیگل کلا یه آمریکایی محسوب میشه. ولی بذار منوشو نگاه کنم ببینم چیا داره. یافتم. پیمیل بیکن. از اینجا برداریم. بریم ببینیم پیمیل بیکن به چه صورته. A few minutes later. بچه‌ها پول ما رو قبول نکرد. یعنی پول با خودم نیاورده بودم، فقط به گوشیم وصل بود. هیچی دیگه. رو این حساب باید برم دوباره تا ماشین. یعنی پولم ندارم. کارت بردارم برم تو آبر بانک پول بردارم که بتونم پولتو بدم. چون فقط به من گفتش که فقط کش میگیریم. یا یورو یا پوند یا نمیدونم دلار آمریکا، نمیدونم دلار کانادا، هر جا تومن، فقط کش بده. دارم میرم سمت ماشین دیگه. خب ما کجا پارک کردیم؟ ای بود دیگه همینجا واسه باشه. بچه‌ها ما دوباره برگشتیم با کیف پول. ولی چه روز خوبی اومدم خدا اینجا. آخرش دوستان به من بگید که غذای کانادا بهتره یا غذای آمریکا. البته من خودمو نشون نمیدم چون خودم تکراری ام. اینوری نشون میدم که حداقل فضا بیشتر شما ببینید چی به چیه و اینا. بچه‌ها لذت ببرید تا بریم دو تا غذای دیگه هم بگیریم. بالاخره این پروسه پول گرفتن رو انجام بدیم و اومدیم پیمیل بیکن رو تست کنیم. یه توضیح کوچیک راجبش میدم. پیمیل بیکن از اواخر قرن 19 حدود دهه 1890 میلادی توی کانادا ابداع شد. این غذا به وسیله ویلیام دیویس، یک قصاب معروف اهل تورنتو معرفی شد. دیویس با استفاده از گوشت پشت خوک بدون استخوان و پوشوندنش با آرد نخود این محصول رو درست کرد. هدف اصلی این روش نگهداری طولانی‌تر گوشت و ایجاد طعم جدید بود که خیلی زود محبوب شد. از همون زمان پیمیل بیکن به عنوان یک غذای محبوب تو کانادا جا افتاد و به خصوص توی تورنتو و استان آنتاریو رواج پیدا کرد. بریم اینو تست کنیم. $9.5 میشه به عبارتی همون $10 خودمون 400-500 هزار تومان این ساندویچ است. بریم حالا اینو تست کنیم ببینیم چیه. خب یه جا پیدا کردم اینجا. میریم میشینیم و تست می‌کنیم. خب بریم ببینیم این غذا چیا بود توش. آها گوشت خوکه بچه‌ها. نگاش کن از این بره. من گوشت خوکو نیستم. کو اینا. نگاش کن.
گوشت خوک نیستم، ولی این غذا مختص تورنتوه. گوشت خوک رو معمولا به خاطر اینکه مثلا چرب و اینا نیستم، ولی این اوکیه. این خورده بودم قبلا، خوبه، بد نیست. توش هم بیکن داره، هم گوشت خوک داره. خیلی ولی جاش باحاله. نگاه کن سوله رو غذا شکم سرده. $10 تقریبا 500,000 تومان، 400-500,000 تومان. این هم غذای بدی نیستش. رامتین جون برای بعدی هم بذار. کاش که 2 نفره می اومدیم. نصف می‌کردیم، ما غذا زیاده. ولی نه گوجه داره، نه خیارشور داره، هیچ چیزی نداره. نه پنیر داره. فقط مثلا شنیتزل خوک با بیکن. خب بریم با آمریکا و ترکی تترازینی، یعنی تترازینی بوقلمون رو ببینیم که چیه. ترکی تترازینی در اوایل قرن 20 محبوبیت رسید. این غذا به نام یک هنرمند اپرا به نام لوئیس تترازینی که در اوایل قرن 20 معروف بود نامگذاری شد. این غذا توی کارتونایی که ما وقتی بچه بودیم میدیدیم خیلی به چشم می اومد و به طور کلی بوقلمون یک سمبل و نشونه از روز شکرگزاری در آمریکا یا کلا میشه گفت آمریکای شمالی که شامل کانادا هم بشه هست. اما چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که من نتونستم این غذا رو تست کنم، چون جایی که من بودم در آمریکا تقریبا نیم ساعت با الی فاصله داشت و من ماشین نداشتم، ولی تونستم که اطلاعاتش رو بگیرم به شما نشون بدم، ولی متاسفانه تو این سفر اینو نتونستم تست کنم. منو ببخشید. ولی اینجا نونی که ما میخوایم داره. یه نون هم میخواستم ماره کانادا، ولی نمیدونم چرا هر چی میگردم نداره اینجا. اون پیمل بیکن که خوردم این بود، شبیه شنسل بود. خب حالا که کاناداییم و داریم میچرخیم تو این بازارچه، غذای بعدی رو تست میکنیم، تورتیر. این غذا از اوایل قرن 17 یعنی حدود سالهای 1600 میلادی با ورود مهاجران فرانسوی به کانادا آورده شد. این غذا ریشه در غذاهای سنتی فرانسه داره و مهاجران فرانسوی که به کبک و بخشای دیگه کانادا اومدن این دستور رو با خودشون آوردن اینجا. تورتیر از همون موقع یه غذای زمستونی و مناسبتی تو سفره‌های کبکی‌ها جا باز کرد و به مرور زمان به یکی از غذاهای نمادین و سنتی کانادا تبدیل شد. این غذا یه پای گوشت سنتی کاناداییه که اصلش که همونطور که گفتم به استان کبک و فرانسوی زبان‌های کانادا برمیگرده. حالا داخلش چیه؟ این غذا با گوشت چرخ کرده، مثلا گوشت خوک، گاو یا گوزن، سیب زمینی و یه سری ادویه‌های خوش عطر و خمیر پای درست میشه. تورتیر رو معمولا تو مناسبت‌های مثل کریسمس و سال نو درست میکنن و پای ثابت مهمونی‌ها و به هر حال دور همیای خانوادگیه. یه جورایی مثل قرمه سبزی خودمون. خب بچه‌ها اینم گرفتیم، ولی یه کات میزنیم میریم خونه که تستش کنیم، بعد دوباره میام بیرون که خداحافظی کنیم. خب بچه‌ها اینو بازش کردم، ببین شبیه تارت سیبه، خیلی جالب، شبیه پای سیبه، خیلی جالبه. ولی حالا بریم بخوریم ببینیم، گرمش کنیم بخوریم ببینیم چی به چیه. خب پای گوشتمون آماده شد، پای سیبه. اوه چقدرم داغه. بچه ببخشید دیگه اینجا یکم شلوغه، ولی ببینیم که داخلش به چه صورته. اوه توش گوشته، توش موزه ماما، موز. پشمام چه جالب، به جای پای سیب توش گوشته. حالا این خیلی دیگه داغ شده، ولی میخوام تستش کنم دیگه ببینم چه جوریه. بریم اینو یه سوسی بزنیم، یه 2 دقیقه دیگه برم سراغش ببینم چیه. پشمام انگار که پای سیبه، قشنگ انگار قیافش پای سیبه دیگه، ولی توش گوشته. بعد من بچه شمالم دیگه، تو شمال ما به این گوشت چرخ کرده و اینا که ترکیبی از فکر کنم گوشته و گوشت خوک و گوشت گاو و فلان و ایناست. ما ترکیب مثلا همون این شکلی گوشت اینجوری رو تو شمالی بهش میگیم بیج بیج. حالا این همون بیج بیج انداخته توی نون تارت میگم، تو نون پای سیب، بعد اینجوری شده با مزه است. این هم از غذای بعدیه کانادایی. خب بریم به کشور آمریکا. اسم غذا از اسلوبیجوس، اما متاسفانه این غذا رو هم پیدا نکردم. یعنی هر چی تو این رستوران رو گشتم که آقا یه چیزی پیدا بکنم، گوگل کردم اینا، پیدا نکردم. یعنی تو شهری که من بودم اورنج کانتی نتونستم پیدا کنم، اوسی نتونستم پیدا کنم. حالا اما تاریخچه اسلوبیجو به اوایل قرن 20 برمیگرده. اولین مستندات درباره این غذا به دهه 1930 میلادی در رستورانی مربوط میشه. در این دوره نسخه‌های اولیه این غذا در آمریکا معرفی شد و به سرعت محبوبیت پیدا کرد. آشپزها و رستوراندارها در اون زمان به دنبال غذای ساده و مقرون به صرفه بودن که به راحتی هم بشه تهیه و سرو بشه. با این هدف اسلوپیجو به عنوان یک غذای راحت و مناسب برای خانواده‌ها و مهمانی‌ها معرفی شد. این غذا از گوشت گاو چرخ کرده، پیاز، فلفل دلمه‌ای و سس گوجه فرنگی تهیه میشه و معمولاً هم داخل نان همبرگر سرو میشه.
تو فیلم استوارد تو این سکانس تام هاردی این ساندویچ رو درست کرد که بد نیست بدونید. در کل دوست داشتم این دوتا غذا امتحان کنیم در آمریکا، ولی خب نشد دیگه، چیکار کنم. ولی در عوض کانادا رو کامل در خدمتتون بودم. خب بچه‌ها خیلی دوست داشتم که اون دوتا غذای آمریکا رو هم تست کنیم، ولی اونجایی که من بودم یه مقدار از خود الی دور بود. الی یه خورده از خود مثلا لس آنجلس اینا دور بود، یعنی مثلا فاصله داشتیم نیم ساعت 40 دقیقه، شاید نمیشد راحت پیدا کرد و اینا. خلاصه دوست داشتم اون غذاها رو تست کنیم. غذاهای کانادایی رو همه رو تست کردیم و دیگه اینکه امیدوارم که دوست داشتید این ویدیو رو مقایسه غذاهای سنتی کانادایی و آمریکایی. بازم چیزای دیگه هستش، ولی خب تو این سفر دیگه نشد دیگه بیشتر از این دیگه بهش بپردازیم و اینا دیگه. همین دیگه، دمتون گرم، مرسی که تا آخر این ویدیو با من بودید. کلی حال دادید، خدا وکیلی که تا اینجا بودید. میدونم ویدیو شاید یکم طولانی شده باشه، ولی ما اینجا رعایت میکنیم که اینوری میریم. اصلا اینوری میریم. اینوری به کجا میره؟ والا نمیدونیم، نرفتیم چه ببینیم، حالا بریم ببینیم چی میشه دیگه. کلی حال دادید که تا الان با من بودید. دوستتون دارم کلی زیاد و منتظر لایک و کامنتاتون هستم ببینم شما نظرتون راجع به این غذاهای کانادایی اینا چطوری بوده. دوستتون دارم و از کانادا با شما خداحافظی میکنم. امیدوارم که از این سری ویدیوها خوشتون اومده باشه و اگر که کامنتاتون زیاد بشه و خلاصه دوست داشتید واقعا سفرهای بعدی هم که میرم سعی میکنم که واسه هر کدوم از این سفرها چند تا ویدیو خیلی خفن درست بکنم که با هم دیگه حالشو ببریم. جای شما همه خالی. میخوامتون تا ویدیو بعدی. فعلا خداحافظ، دستم پره.